آیا شما هم احساس می کنید زمان داره به سرعت نور میگذره؟ آیا حس می کنید دنیا وارد یک سراشیبی تند و غیر قابل برگشت شده و هیچ کس حقیقت رو به شما نمیگه؟ اگر این روزها بی دلیل مضطرب میشید، اگر شبها با احساسی عجیب از خواب میپرید و حس می کنید یک اتفاق بزرگ در راهه، شما دیوانه نشدید، شما بیدار شدید. ما در لبه پرتگاه تاریخ ایستادیم. این کتاب داستان تخیلی نیست، بلکه نقشه راهی است برای عبور از طوفانی که همین الان شروع شده. در این دقایق قرار است پرده از 5 راز بزرگ برداریم که قدرتمندان جهان با تمام وجود سعی در مخفی کردنش دارند. چرا همه چیز در حال فروپاشی است؟ چرا احساس می کنید در یک زندان نامرئی زندگی می کنید؟ چرا دروغ جای حقیقت رو گرفته؟ ما قرار است کدهایی را بازخوانی کنیم که هزاران سال پیش نوشته شده و امروز دقیقاً جلوی چشمان ما در حال اجراست. در این کتاب صوتی به شما خواهم گفت که چرا نظم فعلی جهان دیگر کار نمی کند و چطور سیستم‌های ظلم به اوج خود رسیدند. راز گیجی همگانی و عدم تشخیص راست از دروغ را برملا می کنیم. خواهیم دید که چرا تمام پرچم‌ها و ایدئولوژی‌ها در حال سقوط هستند و چرا یک انتظار ناخودآگاه در قلب همه مردم جهان شکل گرفته است و در نهایت راز فشرده شدن زمان رو می‌فهمید. اما نترسید. هدف این آگاهی ترس نیست. هدف پیدا کردن پناهگاهی امن در میان طوفان است. اگر تا انتهای این مسیر همراه من باشید، نه تنها پاسخ تمام سوالات بی جوابتان رو میگیرید، بلکه کلیدی طلایی پیدا می کنید که شما را از اضطراب به آرامش مطلق میرساند. آماده اید؟ بیایید شروع کنیم. عنوان کتاب: راز فاش شده سال 2026. چرا دنیا دیگه هیچ وقت مثل قبل نمیشه؟ پیام‌های مخفی کیهانی که باید بشنوی. نویسنده: وحید زکاوتی. کپی رایت: VMZ Productions. بخش اول. چرا احساس می کنید در قفس هستید؟ اشباح ظلم سیستمی. شما آزاد نیستید. شما فقط طول زنجیرتان را نمی بینید. وحشتناکترین حقیقتی که باید همین الان بپذیرید این است که ظلم دیگر یک دیکتاتور با شمشیر نیست. ظلم امروز نامرئی شده، تبدیل به هوا شده و شما دارید آن را تنفس می کنید. تا حالا فکر کردید چرا هر چقدر می دوید به جایی نمی رسید؟ چون ساختار طوری طراحی شده که شما در جا بزنید. ما وارد دورانی شدیم که متون کهن به آن امتلاء زمین از ظلم میگویند. اما اشتباه نکنید، این به معنای جنگ‌های خونین خیابانی نیست. شواهد کیهانی نشان می‌دهد با ورود پلوتو به برج دلو ما وارد عصر ظلم ساختاری شده ایم. قبلاً دشمن روبروی شما بود، می‌دیدید و می‌جنگیدید. اما امروز دشمن کجاست؟ در الگوریتم‌های گوشیتان، در سیستم بانکی که ارزش پولتان را می‌دزدد، یا در شبکه‌هایی که تصمیم می‌گیرند شما چه ببینید و چه بشنوید؟ این ترسناک است، چون شما نمی‌توانید با دشمنی که نمی‌بینید بجنگید. قدرت از دست سیاستمداران خارج شده و به دست شبکه‌های مخفی و هوش مصنوعی افتاده که هیچ احساسی ندارند. این یعنی بردگی مدرن، یعنی اراده شما ذره ذره در حال حذف شدن است. سیستم‌های کنترلی امروز دقیقاً مانند یک تار عنکبوت تمام ابعاد زندگی بشر را گرفتند. از غذایی که می‌خورید تا افکاری که به شما القا می‌شود، همه چیز مهندسی شده است. این همان لحظه تاریخی است که در پیشگویی‌ها وعده داده شده بود. جایی که زمین از بی‌عدالتی پر می شود، نه اینکه فقط زیاد شود، بلکه اشباع می شود. دیگر جای خالی باقی نمانده.
هر روزنه ای با کنترل پر شده است. این فشار روانی که روی قفسه سینه خود حس می کنید، فشار همین سقف کوتاهی است که سیستم‌های قدرت برایتان ساختند. اما صبر کنید، نفس عمیق بکشید. آیا می دانید چرا این اتفاق می افتد؟ وقتی یک دنبل چرکی به اوج تورم و درد می رسد، یعنی لحظه ترکیدن و خوب شدن نزدیک است. این فشار حد اکثری نشانه پایان است، نه شروع. سیستم‌های تاریکی مجبورند تمام زور خود را بزنند، چون می‌دانند وقتشان تمام شده. این اشباع ظلم آخرین دست و پا زدن‌های یک هیولای در حال مرگ است. شما اگر این را بدانید، دیگر نمی‌ترسید. شما تماشاگر سقوط این ساختار پوسیده خواهید بود، نه قربانیان. پس آرام باشید. این تاریکی غلیظ نوید بخش نزدیکترین طلوع است. بخش دوم. چرا دیگر نمی توانید به چشمان خود اعتماد کنید؟ مرگ حقیقت. آیا تا به حال شده به اخبار گوش دهید و حس کنید دارند مستقیم در چشمانتان نگاه می کنند و دروغ می گویند اما نمی توانید ثابت کنید؟ بدتر از آن، آیا حس کرده اید که گاهی خودتان هم نمی دانید چه چیزی درست است؟ تبریک می گویم، شما قربانی بزرگترین جنگ روانی تاریخ شده اید. ما در عصری هستیم که مرز بین واقعیت و توهم کاملاً پاک شده است. این همان چیزی است که به آن اختلاط حق و باطل میگویند. تصور کنید در اتاقی پر از آینه هستید که همه تصاویر کج و معوج هستند. نپتون سیاره توهم و تصویر در خانه اصلی خود قدرت گرفته است. نتیجه لشکری از دروغ‌های زیبا و حقایق زشت. امروز جنگ‌ها را به نام صلح شروع می‌کنند، دزدی را به نام کمک مالی توجیه می‌کنند، فساد را لباس آزادی می‌پوشانند. تشخیص حقیقت دیگر با چشم ممکن نیست. دیپ فیک ها، صداهای ساختگی، ویدیوهای دستکاری شده، چطور می‌خواهید باور کنید چیزی که می‌بینید واقعی است؟ این وضعیت باعث یک بیماری جهانی شده، سرگیجه شناختی. ذهن شما خسته است چون مدام باید پردازش کند کدام خبر راست است و چون نمی‌تواند تشخیص دهد تسلیم می‌شود. این خطرناکترین لحظه است. وقتی جامعه‌ای نتواند راست را از دروغ تشخیص دهد، هر چیزی را میپذیرد. شما میبینید که ارزش‌های اخلاقی وارونه شدند. جای شهید و جلاد عوض میشود. معنویت‌های تقلبی مثل قارچ رشد کردند که فقط حال خوب موقت میفروشند، اما روحتان را تهی میکنند. این مه غلیظ طراحی شده تا شما راه خانه را گم کنید. اما گوش دهید، در این هیاهوی دروغ یک قطب نما هنوز کار می کند. وقتی چشمها کور می شوند، قلبها بینا می شوند. این اوج فریب یک هدیه پنهان برای شما دارد. شما مجبورید برای پیدا کردن حقیقت به درون خودتان برگردید. دیگر نمی توانید به رسانه، به سیاستمدار یا به سلبریتی تکیه کنید. تنها چیزی که باقی میماند شهود شماست. آن صدای آرام درونتان که وقتی همه میگویند این خوب است، فریاد میزند نه، این دام است. به آن صدا اعتماد کنید. این دوران گیج کننده آمده تا شما را از توهمات بیرونی جدا کند و به حقیقت درونی وصل کند. حقیقت دیگر در بیرون نیست، حقیقت خود شما هستید. آرام باشید و به صدای سکوت درونتان گوش دهید. بخش سوم. چرا همه قهرمان‌ها شکست می‌خورند؟
فکر می کردید دموکراسی نجاتتان می دهد؟ یا تکنولوژی؟ یا شاید یک حزب سیاسی خاص؟ همه را فراموش کنید. ما در حال تماشای مراسم تدفین تمام ایدئولوژی های ساخت دست بشر هستیم. این شوکه کننده است، اما هیچ اسمی باقی نخواهد ماند. کمونیسم، کاپیتالیسم، لیبرالیسم همه در حال فروپاشی اند. صدای شکستن ستونهایشان را نمیشنوید؟ فقط کافی است کمی بیشتر به اخبار دقت کنید. در متون باستانی به این مرحله سقوط پرچم‌ها می‌گویند. زحل، سیاره ساختار و نظم، وارد چرخه‌ای شده که پایه‌های سست را ویران می‌کند. نگاه کنید. اقتصاد سرمایه‌داری که وعده رفاه میداد، حالا شکافی عمیق بین فقیر و غنی ساخته که با هیچ منطقی قابل دفاع نیست. لیبرالیسمی که وعده آزادی میداد، به بحران اخلاقی و پوچی رسیده است. دولت‌ها یکی پس از دیگر در برابر بحران‌ها فلج می‌شوند. پرچم‌ها بالا می‌روند، اما خیلی زودتر از چیزی که فکر کنید به خاک می‌افتند. هیچ کس پاسخی ندارد. هیچ رهبر سیاسی در جهان امروز راه حلی ارائه نمی‌دهد که واقعاً کار کند. همه چیز وصله و پینه است. این بنبست ترسناک است. وقتی پدران جامعه، دولت‌ها و سیستم‌ها ناتوان می‌شوند، فرزندان، مردم احساس یتیمی و ناامنی می‌کنند. شما می‌بینید که سازمان‌های بین المللی تبدیل به مترسک شده اند. قانون دیگر کارایی ندارد، ساختارها فرسوده و بیروح شده اند. انگار روح جهان از این کالبدها خارج شده است. این ناامیدی جمعی خطرناکترین و در عین حال ضروری ترین حس است. چرا؟ چون وقتی امید واهی به یک سیستم فاسد دارید، دنبال راه نجات واقعی نمی گردید. اما خبر خوب اینجاست. این سقوطها لازم است. تا وقتی خانه کلنگی قدیمی خراب نشود، کاخ جدید ساخته نمی شود. این پرچم‌های رنگارنگ باید بیفتند تا فضا خالی شود. خالی شدن صحنه از مدعیان دروغگو مقدمه ورود حقیقت مطلق است. وقتی می‌بینید هیچ حزبی، هیچ گروهی و هیچ کشوری نمی‌تواند جهان را اداره کند، نترسید. لبخند بزنید. چون این یعنی بشر به پایان خط خود بزرگ بینی رسیده و آماده است تا تسلیم یک هدایت برتر شود. این بنبست دروازه رهایی است. آرام باشید، خرابی ها مقدمه آبادی اصلی هستند. بخش چهارم. این حس انتظار عجیب چیست؟ چرا پرفروشترین فیلم‌های جهان درباره ابرقهرمان‌ها و نجات دنیاست؟ چرا بازی‌های ویدیویی همه تم آخر و زمانی دارند؟ چرا حتی آدم‌های بیدین هم ته دلشان منتظر یک ناجی هستند؟ البته از نوع زمینی. این تصادفی نیست. این صدای فریاد روح جمعی بشر است که به آسمان رسیده. ما همگی بدون اینکه به زبان بیاوریم در اتاق انتظار نشسته ایم. این همان نشانه انتظار منجی است، اما نه فقط به عنوان یک باور دینی، بلکه به عنوان یک غریزه بقا. سیگنال‌های کیهانی نشان می‌دهند که محورهای انرژی زمین تغییر کرده و ناخودآگاه جمعی بشر فعال شده است. خیلی از مردم از راه حل‌های زمینی ناامید شدند.
همه جا بحث از موجودات فضایی، هوش برتر یا یک نیروی متافیزیکی است که بیاید و ورد را برگرداند. این تشنگی دیوانوار دلیل دارد. شما وقتی تشنه می‌شوید که آب وجود داشته باشد. این نیاز جهانی به نجات خود دلیل بر وجود منجی است. سینما و رسانه سعی می‌کنند این نیاز را با فانتزی پر کنند، اما روح شما سیر نمی‌شود. شما احساس می‌کنید که داستان بشر نباید اینطور تلخ تمام شود. این حس که کسی باید بیاید مثل یک زنگ خطر در DNA ما روشن شده است. جهان در حال آماده سازی صحنه برای یک ورود بزرگ است. انرژی های اطراف ما تغییر کرده اند. حساسیت ها بالا رفته، انگار همه منتظرند در باز شود و آن مهمان بزرگ وارد شود. و نکته آرامش بخش اینجاست. انتظار انفعال نیست، اتصال است. همین که شما حس می کنید این دنیا جای اصلی شما نیست و منتظر دنیای بهتری هستید، یعنی شما سلول های بیدار این بدن هستید. شما گیرنده هایی هستید که سیگنال های جدید را دریافت می کنید. این انتظار مقدس است. این انتظار یعنی شما هنوز زنده اید و هنوز امید دارید. بدانید که پاسخ این نیاز در راه است. کائنات هرگز نیازی را بدون پاسخ نمی‌گذارد. آرام باشید و امیدتان را زنده نگه دارید. کمک در راه است، نزدیکتر از آن چیزی که فکر می‌کنید. بخش پنجم. چرا زمان دارد آب می‌شود؟ فشردگی تاریخی. آیا متوجه شدید که 1 سال الان انگار به اندازه 1 ماه قدیم می‌گذرد؟ بچه‌ها زود بزرگ می‌شوند، تکنولوژی هر هفته زیر و رو می‌شود و حوادثی که قبلاً در 1 قرن اتفاق می‌افتاد، الان در 1 دهه رخ می‌دهد. این فقط حس شما نیست، این یک پدیده واقعی کیهانی است. زمان در حال فشرده شدن است. در متون کهن به این پدیده تقارب الزمان یا نزدیکی زمانها میگویند. از نظر استرولوژی، چرخه‌های کند و سنگین سیاراتی مثل اورانوس، نپتون و پلوتو که قبلاً جدا جدا عمل می‌کردند، حالا همزمان و فشرده فعال شدند. این یعنی شتاب تاریخ. ما در حال تجربه یک جهش کوانتومی هستیم. وقایع آنقدر تند رخ می‌دهند که ذهن فرصت تحلیل ندارد. شوک اقتصادی، بلافاصله شوک سیاسی، پشت سرش شوک تکنولوژی. این سرعت سرسام‌آور برای این است که زایمان تاریخ نزدیک شده. دردهای زایمان هرچه به تولد نزدیکتر می‌شویم، تندتر و فاصلشان کمتر می‌شود. این سرعت بالا باعث استرس و اضطراب می شود، چون سیستم عصبی انسان عادت به این حجم از دیتا ندارد. اما هدف این فشار چیست؟ هدف کندن شما از تعلقات است. وقتی همه چیز سریع تغییر می کند، شما یاد می گیرید به هیچ چیز بیرونی دل نبندید. این سرعت دارد ما را خالص می کند. تمدن بشری دارد پوست می اندازد تا وارد فاز جدیدی شود. نترسید که از دنیا عقب مانده اید. این مسابقه نیست، این یک غربالگری است. در این سرعت بالا فقط کسانی سالم می مانند که مرکز ثقلشان درون خودشان باشد، نه بیرون. اگر در گردباد گیر کنید، تنها جای امن چشم گردباد است. نقطه‌ای در مرکز که ساکن و آرام است. آن نقطه ایمان و آرامش درونی شماست. بگذارید دنیا با هر سرعتی که می‌خواهد بچرخد. شما در مرکز وجودتان، در پناه نور الهی، ثابت و آرام بمانید. این فشردگی زمان یعنی ما به خط پایان و لحظه دیدار نزدیک شده ایم. پس لبخند بزنید و با آرامش تماشا کنید. نتیجه گیری و جمع بندی.
دوستان من، ما سفر کوتاهی کردیم از دل تاریکی به سمت نور. دیدیم که این ظلم‌های ساختاری، این گیجی و دروغ، این سقوط ایدئولوژی‌ها، این انتظار جهانی و این سرعت گیوانوار زمان هیچ کدام تصادفی نیستند. اینها قطعات یک پازل بزرگ هستند که یک تصویر را نشان می‌دهند. پایان یک دوران و آغاز دورانی جدید. ما در آخرالعالم هستیم، اما نه به معنی پایان جهان، بلکه به معنی پایان دوران جهل و تاریکی. شما در یکی از هیجان انگیزترین مقاطع تاریخ کائنات زنده هستید. شما انتخاب شده اید تا شاهد این گذار بزرگ باشید. تمام این نشانه ها فریاد میزنند که بیدار شوید. سیستم ماتریکس در حال فروپاشی است و میخواهد شما را با خودش پایین بکشد، اما شما با آگاهیتان بندها را پاره کرده اید. حالا چه باید کرد؟ تنها وظیفه شما این است که نگهبان نور باشید. نترسید، ناامید نشوید و در بازی نفرت شرکت نکنید. وقتی همه مضطربند، شما آرام باشید. وقتی همه دروغ میگویند، شما راست بگویید. شما با فرکانس وجودیتان می توانید دنیای اطرافتان را تغییر دهید. سیگنال های ابعاد بالاتر در حال بارش هستند. کافی است گیرنده های قلبتان را تنظیم کنید. بدانید که پیروزی نهایی نور بر تاریکی قانون قطعی و تخلف ناپذیر است. شما در سمت درست تاریخی ایستاده اید. آرام باشید، به خدا توکل کنید و آماده زیباترین طلوع تاریخ باشید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا فردا، خدا نگهدار. پاسخ به سوالات متداول. 1. آیا جنگ جهانی سوم رخ می‌دهد؟ درگیری ها وجود دارند، اما هدف نهایی نابودی بشر نیست، بلکه تغییر ساختار قدرت است. 2. چگونه در این اوضاع آرامش داشته باشیم؟ با قطع ورودی های منفی رسانه‌ای و تمرکز بر درون و مدیتیشن. 3. آیا باید پولهایمان را از بانک خارج کنیم؟ هوشمندانه است که دارایی‌هایتان را متنوع کنید و به یک سیستم وابسته نباشید. 4. تکلیف کودکان ما چه می شود؟ آنها برای این دوران مجهز به دنیا آمده اند. آگاهی آنها از ما بیشتر است. نگران نباشید. 5. آیا مهاجرت راه نجات است؟ هیچ جای امن جغرافیایی وجود ندارد. امنیت در سطح آگاهی شماست، نه مکان فیزیکی. 6. چرا احساس خستگی دائمی دارم؟ بدن شما در حال تطبیق با فرکانس‌های جدید زمین است. بیشتر استراحت کنید. 7. آیا این پایان دنیاست؟ خیر، این پایان یک عصر و شروع عصر طلایی جدید است. 8. منجی کی می آید؟ زمان دقیق مشخص نیست، اما شرایط جهانی نشان می دهد که بسیار نزدیکیم. 9. آیا هوش مصنوعی دشمن ماست؟ هوش مصنوعی ابزار سیستم است، اما روح و خلاقیت انسانی همیشه برتر از آن خواهد بود. 10. چطور حقیقت را بفهمیم؟ هر خبری که ترس ایجاد می کند دروغ و هر پیامی که آرامش و آگاهی می دهد به حقیقت نزدیک تر است. 11. آیا باید غذا ذخیره کنیم؟ آمادگی عقلانی خوب است، اما احتکار از روی ترس فرکانس منفی جذب می کند. 12. چرا روابط عاطفیم به هم می ریزد؟ روابطی که هم فرکانس نیستند
در این دوره به سرعت پایان می‌یابند تا فضا برای روابط صحیح باز شود. 13. دین چه نقشی دارد؟ پوسته ظاهری ادیان به چالش کشیده می شود تا هسته اصلی و نورانی آنها آشکار شود. 14. آیا بیگانگان وجود دارند؟ جهان بسیار بزرگتر از درک ماست. تمرکزتان بر رشد خودتان باشد، نه حواشی بیرونی. 15. نشانه اصلی بیداری چیست؟ این که دیگر از تنهایی نمی ترسید و سوالات عمیق تری از خود می پرسید. 16. چگونه از انرژی منفی دیگران در امان باشیم؟ با تقویت حاله انرژی خود از طریق شکرگزاری و دوری از قضاوت. 17. آیا زمین لرزه ها بیشتر شده؟ بله، زمین هم مثل ما در حال پوست اندازی و تخلیه انرژی های سنگین است. 18. وظیفه من چیست؟ فقط روی خودسازی و افزایش ارتعاش خودتان کار کنید. این بزرگترین خدمت به جهان است. 19. آیا امید وجود دارد؟ بله، تاریکترین لحظه شب دقیقاً قبل از سپید دم است. 20. چطور سیگنال های الهی را دریافت کنیم؟ با سکوت، دعا و پاکسازی قلب از کینه و نفرت.